سلام، امیدوارم که خوب باشید. با یک لایو قبل برنامه اصلی همراه شما هستم. قرار هستش که امید و علی حمید هم بیان یه چند دقیقه دیگه اینجا بشینن کنار من، حالا یا رو میزی که اونور هستش، و قبل از برنامه که با شما صحبت بکنیم. خب همونطور که همه میدونید تمام اخبار برنامه دیروز و امروز و روزهای آینده همشون درباره بندرعباس خواهد بود. ما تمام سعی خودمون رو میکنیم که آخرین اطلاعاتی که به دستمون میرسه رو به شما بگیم و همونطور که خود شما میدونید من و تو واقعا تنها شبکه‌ای هستش این وسط که تونسته با کمک شماها آخرین اخبار روز رو مربوط به بندرعباس برای شما بگه. واقعا ممنون از همتون بابت این همه لطفی که تو این همه مدت به ما داشتید و همچنان دارید. این حمایت هایی که شما افرادی که دارید انجام میدید از شبکه من و تو خیلی میتونه به ما کمک کنه در راهی که ما داریم میریم جلو و واقعا ممنونم از همتون. خیلی خوش اومدید آقای حمید. درود بر شما. درود به شما. الان امیدم میاد دیگه، درسته؟ بله سلام عرض کردم خدمت دوستان. بله. خوشحالم که فرصتیه که در خدمتتون باشیم. من یه آپدیت کوچیک فقط دادم، فقط صحبت کردم که گفتم بیشتر خبرهایی که بازم امروز کاور خواهد شد همشون درباره بندرعباس هستش و واقعا تشکر میکنم از همه مردم که باز هم با کمک و حمایت اونها هستش که ما اینجا هستیم الان و واقعا داریم این کار رو برای مردم داخل ایران انجام میدیم و همین. حالا شما اگه صحبتی داری بفرمایید تا باز من امید هم بیادش و بتونیم بحث رو ادامه بدیم. بله چون این آپدیت هایی هم که داره میاد خیلی اصلا اخبار بسیار عجیب غریبی از داخل داره میاد و اون چیزی که ما خودمون داریم میبینیم و توسط مردم به وسیله گزارشگر داره برامون فرستاده میشه کاملا متفاوت هستش. به هر حال ببین، جمهوری اسلامی خیلی مشخصه، از دیروز هم مشخص بود که در حال تلاش برای کوچک کردن این حادثه است و نشون دادن این که هیچ چیز بحرانی وجود نداره. ولی خب جامعه میدونه که بحرانی، صدها نفر زخمی شدند، حداقل خیلی ها کشته شدند. درود بر شما. خیلی ها مجروح شدند، خیلی ها مفقود الاثر شدند، هنوز پیداشون نکردن و خب جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه که بگه نه خیلی بحرانی نیست، ولی اصلا یه چیزی که الان روسیه براشون تیم کمکی فرستاده و نمیدونم اینا مشخصا و این همون افرادی هستن که تا چند وقت پیش میگفتن ما میخوایم بریم کالیفرنیا کمکشون کنیم و آتش سوزی اینا و از این اتفاقا به هر حال متاسفانه تاسفانه واقعا. ولی یه چیز مشخص زیرنویس شبکه نیم شبکه خبر، واقعا شبکه نیم شبکه خبر رو دیدین؟ همش مردم غزه غذا ندارن، ندارن. اصلا به چه زبونی باید بگن ما هیچ اهمیتی؟ یه همچین اتفاقی هم مشابه علی آقا توی سال 83 یا 4 اگه اشاره کنم با قطار باری نیشابور افتاد. تو اون قطار هم محموله در واقع محموله نظامی بود. بله. و آمونیاک و این چیزها که یه واگن گوگرد بوده، یه واگن پنبه بوده، یه واگن بنزین بوده، نمیدونم کود آمونیاک بوده. من قشنگ اونو یادم هستش، ما اون که مشهد بودیم ولی قشنگ یادم. واقعا من فکر کردم یک زلزله بود، خیلی ترسناک بود، از شیشه‌های خونه اصلا لرزید. شما مشهد بودین؟ ما مشهد بودیم و اینو حس. چند کیلومتر راه بود؟ نمیدونم تا نیشابور از ایستگاه خیام نیشابور مثلا، ولی خب چون اون کوه بینالود و اینا نه بابا خیلی زیاده. اصلا میگم بعد لرزید خونه. دیشبم ما تماسا رو داشتم من نگاه می‌کردم، داشتم یه خانومی زنگ زد گفت من 50 کیلومتریه به اسکله رجایی شهرم، شهید رجایی ام، لرزه رو احساس کردم زلزله اومده تو خونه. دیشب داشت صحبت بله. تا 10 کیلومتر حس کردن و خب و ویدیوهایی که اومده، گودالی که به وجود آورده، اون انفجار و اینها، مشخصه که به هر حال اینها مواد ممنوعه، موادی که نباید توی بنادر تجاری ببرن، فارغ از این که حالا دلیلش عمد، دستکاری، حمله از هر چیزه یا سهل انگاریه، اصلا نباید اونجا باشه. اون مواد نباید اونجا باشه و هر کسی که اون کار کرده جنایت کرده. هر کسی که جمهوری اسلامی مسئولشه و احتمالاً نهادهای نظامیش. ولی آقا 4 سال پیش همین اتفاق تو بندر بیروت افتاد. چرا درس نگرفتن؟ چرا آدم نشدن؟ چرا اینا که یا انفجار معدن خودمون درس گرفتن؟ همین چندی پیش بود دیگه. ببین، من یه نکته‌ای که برای من به هر حال هست اینه که جمهوری اسلامی کشور رو در حالت غیر بحرانی نمیتونه اداره کنه. چه انتظاری داره که حالا توی وضع بحرانی بیاد
کاری بکنه. یعنی انتظار نه انتظاری نداریم واقعا ازشون. ماجرا اینه که این حکومت جاش اونجا نیست، اصلا نباید این حکومت داری کنه و باید بندازینش بیرون. همین میگه ما اصلا انتظاری نداریم، شما اصلا نباید اونجا باشی که انتظار ازت داشته باشیم ما. و متاسفانه سر مردم ما اومده به خاطر حالا یه اتفاق عجیب و غریبی که سال 57 افتاده و اینها الان موندن و الان به بدترین حالتشون افتادن. یعنی نه مدیریت دارن. شما حرفای پزشکیان رو بین مردم رو دیدی، آخه بین مجروح حادثه و حرف زدنشه یا تو جلسه مثلا بحران جلسه مدیریت بحران تو استانداری مثلا اون حرفو میزنه که نباید بذاریم این اتفاقا بیفته، اگر افتاد یه جور دیگه مدیریتش کنیم. مرد حسابی علی آقا یه حرف تازه الان اومده گفته ما باید بریم مثلا بررسی کنیم ببینیم این مقدار کانتینر تو اسکله اصلا لازمه باشه. مرد حسابی بزرگترین بندر بین المللی کشور، 80% کالاها داره از اونجا وارد و صادرات میشه. یعنی چی؟ بعد صورت مسئله رو دارن پاک میکنن که یعنی اگه تعداد کانتینرها کم بود انفجار مهیبتر نبود یا کمتر بود یا خرابی کمتر بود. چی منظورش نفهمیدم. بحثی که هستش این مسئله دارن فرافکنی میکنن که اصل موضوع مطرح نشه که آقا این چیزی که منفجر شده چیه، صاحبش چیه و چرا اونجا بود. بله. و حالا بحث ایمنی و اینها که حالا میتونیم واردش بشیم. اساساً فضای کار، محیط کار اینجا سیفتی توی مثلا بریتانیا میدونید چقدر حساسن. بله. توی اداره کوچیک همینجا ما هم اداره کوچیک ما باید خیلی چیزا رعایت کنیم. هلت سیفتی خیلی چیز مسئله یه مدرکیه باید داشته باشیم و خیلی مهمه. اونجا همچین چیزی وجود نداره و من حالا داشتم فکر میکردم که واقعاً چون ما چند تا بندر مهم داریم که رجایی شهر، حالا رجایی، بندر بندر عباس بزرگترین به لحاظ کانتینری. اسم اصلیش هست شهربندر بوده. شهربندر و که سال 52 این احداثش شروع شد. اون دوره‌ای که ایران داشت رشد اقتصادی میکرد به ذهنشون رسید که ما بنادرمون امکان اینقدر صادرات واردات ندارن، برای همین بندرهای بزرگتر و جدیدتر رو درست کنیم که یکی از پروژه‌های اصلی همین بندر عباس بود که 52 کلید خورد و بعد دوره جنگ متوقف شد و بعد دوباره اینها تمومش کردن. حالا یکیش حالا اینه که بزرگه. بندر بوشهر رو داریم، بندر شاهپور رو داریم که به اسم خمینیه، بندر خمینی تو استان خوزستان که دهانه ابو موسی است. و چابهار رو داریم تو شمال هم که بندر انزلی رو داریم، انزلی و نوشهر. در واقع این دوتا که اونا توی واردات صادرات بین المللی زیاد نقش خاصی بازی نمی‌کنن، ولی به هر حال بندرگاه دارن. بله. خیلی حالا شاید نظامی باشه یکیشون. بله. مثلا نوشهرش نظامیه و چه عجیب. من فکر می‌کردم اگر نظامی باشه انزلی باید نظامی باشه چون دست نیرو دریایی اگه اشتباه نکنم داره اونجا نیرو دریایی. خب اونجا هم هست ولی اونجا فکر می‌کنم خیلی دقیق نمیدونم، ولی به قول تو خیلی تو اقتصاد کشور خیلی توی نقش ندارن، خیلی کمه دیگه به نسبت. و خب بیشترش همین رجاییه و بعدم بندر. تو کامنت البته دارن مردم میگن که از این به بعد بیاین لطفاً اسم این بندر رو بگیم همون شهربندر. و بندر دیگه که داریم حالا شاپور، خیلی که حالا اسمش کردن خمینی، بندر مهمیه. اون جنوبه دیگه گفتی خوزستان. بله. بندر ماشر در واقع و سربندر اسم محلیشه و اسم قدیمیش بندر شاهپور بود که اونجا خیلی به هر حال صادرات واردات میشه از اونجا. بیشترم چیزهای کالاهای مربوط به پتروشیمی و اینها از اونجا صادر میشه و خب 10,000 نفر اونجا کار میکنن تو این بنادره و من فکر میکنم الان توی این شرایط کسایی که اونجا کار میکنن، کارگرا، کارمندا، نباید برن سر کار، باید اعتصاب کنن که آقا امروز یه ویدیو البته اومده بودش. بله. نمیتونیم بریم بنادر. من چه میدونم الان تو بندر شاپور اونجا چه اتفاقی قرار بیفته. اونجاست. بله. فردا این اتفاق برای ما نیفته و دیدیم چه فاجعه وحشتناکیه. بهترین فرصتی که به نظر من روی این کار کنن که سر کار نرن. کسی هم نمیتونه اجبارت کنه. نه آقا امنیت زندگی خودته. بله. و توی بوشهر این اتفاق بیفته، خود بندر عباس نرن سر کار. آخه علی آقا الان دوباره همون میافتیم تو اون لوپ تکراریه دوباره که آقا من اگه یه روز کار نکنم گشنه میمونم. خب سر کارم که میری، مثلا کارگرای معدن که رفتن سر کار، رفتن که زن و بچه گشنه نمونن دیگه. الان پرپر شدن، از بین رفتن، همسرش بیوه شده، بچهش یتیم شده، نوناوری دیگه تو خونه، هیچی به هیچی.
آره حالا یه موضوع دیگه است. میگیم تو شرایط اینم همون. عادی، نه تو شرایط عادی آدما حالا اون در واقع حساب کتابو میکنم، من برم 2 روز کار کنم 1 روز کار نکنم، کاری ندارم، نمیخوام وارد شم. ولی الان که بحث در واقع خطر جانیه، شما الان متوجه شدید که بنادر ایران به لحاظ ایمنی جمهوری اسلامی حتی هیچ در واقع اصول اولیه ایمنی توی محل کار رو رعایت نمیکنه. هیچی. و رفتن اونجا اصلا خطرناکه براتون، نباید برید. نباید برید. برای چی میری سر کار؟ اصلا نباید رفت. علی آقا ما مجله ها رو که دنبال میکنیم، اخبار رو ببینیم، چاپ روز چی بود و جراید چی بود و رو چه خبرای مانور دادن و اینا، اون بخش حوادث که نگاه میکنی امکان نداره شما به اون بخش رجوع بکنی روزانه و روزنامه های گوناگون، کارگران از اقشار گوناگون، از اصناف گوناگون دچار سقوط شدن، دچار خفگی شدن، نقص عضو داشتن، روزانه 10 ها 100 ها مورد اینجوری داریم. خب چقدر ارزشمنده اون کاری که داری انجام میدی و اون درآمد ناچیزی که میگیری با سلامتیت وقتی میخوای برابریش کنی چقدر ارزشمنده. اصلا مسائل ملی میهنی رو بذاریم کنار، این حکومت فلجه باید بره کنار، به درد ما نمیخوره، کشورمون اشغال شده، همه اینها رو الان بذاریم کنار، فقط به خودت و خانوادت فکر کن. تو این فضا، تو این شرایط، با این حقوق، با این امکانات، با این امنیت میشه کار کرد؟ آیا هر لحظه شما رو گسل نیستی، کارت رو گسل نیست، احتمال زمین لرزه نیست واشه بری پایین؟ اینا رو باید فکر کنن. ببین حالا توی محیط کار، چه کار ساختمونیه، نه من پیمانکار خصوصی داره، اونا رو من به هر حال یه مباحثیه که مشکل همیشه تو ایران بوده، رعایت نمی‌کنن، متولی هم نداره مملکت، کسی نیست بره در واقع پیگیری کنه. ولی این بنادری که میگم دولتی هن. خب و کارگرها اگه همه با هم اعتصاب کنن دولت چاره‌ای نداره، تمام ورود و خروج کالا از این 4-5 تا بندره. و اگر اونا با هم در واقع بگم ما نمیریم سر کار، ایمنی نداریم، مجبورن اون مسئله رو براشون حل کنن یا به هر حال یک کاری بکنن، خب وارد عمل بشن. اینجوری نیست که مثلا چه میدونم یه کارگرای 7 تپه، آره یا کارگر 7 تپه مثلا برای حکومت خیلی بحث حالا یه ذره امنیتی شد اون مورد، ولی چه میدونم بازنشسته ها رو دیدی که اعتصاب میکنن، براشون مسئله نیست، حالا میذارن یه جمع شن. ولی برای کارگرایی که توی ادارات بندری در واقع مشغولن این اتفاق بحث جدی میشه و باید مشکل رو حل کنه. اگه هم نتونه حل کنه که به هر حال این خیلی بزرگتر میشه، به جای دیگه میرسه، جامعه کشیده میشه. به نظر من باید این کار، من اگه بودم این کار میکردم. حالا به هر حال این چیزی که به ذهنم میاد، چرا آخه یه آدمی که تو بندر عباس تو بندر کار میکنه و این اتفاقو دیده الان باید بیاد مثلا 500 متر اونورتر محل انفجار کار کنه؟ بله آقا اصلا دارن میگن که انفجاری که تا شعاع 50 کیلومتر رو لرزونده. ما ویدیو داریم از تو قشم، طرف ویدیو گرفته میگه اونجا رجایی بندر رجایی، میگه ما داریم میبینیم از تو قشم ویدیو گرفتن فرستادن این تو خود شهر بندر عباس که خیلی حس شده، اصلا تکه های اون چیز تا در واقع 700-800 متری شاید 1 کیلومتری پرت شده این کانتینرات. ویدیوهاش بعد اونا همش ترکش بوده. آره مثل ترکش. آره دیگه که آهنه دیگه. آره بله. شما ماشینایی که بعد می اومدن از اون وضعیت بیرون همه سقفاشون چیز شده بود، این یه پژو بودش رد میشد خالی، مثلا خالی شده بود انگار، فشار شده، کانتینر افتاده بود روش دیگه، اینجوری شده بود. یا مثلا یه ویدیو من صبح دیدم که یه آقایی میگه من چه شانسی آوردم، بیدار شده از خواب، حالا نمیدونم چی بود، توی کامیونش بوده، تمام ماشینش خورد شده بوده، این فقط این پشت بوده. حالا سوای این خساراتی که مردم خورده که هنوز معلوم نیست کی قراره خسارت رو پرداخت بکنه، یک سری کالاهای اساسی بوده که اونا از دست رفته، تجهیزات پزشکی بوده از دست رفته، سرمایه به هر حال یه سرمایه بسیار آره و همین انفجار پول مردم ایران بوده، بازم همین انفجار که افتاده قیمت دلار دوباره رفت بالا، داشت یواش یواش وارد کانال 70,000 تومان میشن، دوباره رفت وارد کانال 80,000 تومان شد. یه سری تجهیزات پزشکی بوده از بین رفته، اونها گرون خواهد شد، یه سری داروها گرون خواهد شد، یعنی یک سری اجناسی که اونجا بوده و از بین رفته الان تو بازار کمیاب خواهد شد و دوباره افزایش قیمت خواهیم داشت، دوباره یه سری در به در خواهند شد، یه سری به مشکل برخواهند خورد، به ویژه کسایی که مشکل پزشکی دارن، مشکل درمانی دارن، باید دنبال دارو باشن، دنبال تجهیزات باید باشن، اونها خیلی اذیت خواهند شد. و حالا کالاهای دیگه که اونجا از بین رفته، آمار دقیق نداریم واقعا چه چیزایی اونجا بوده، چه کالاهایی از بین رفته، چقدر حجم خسارت چقدر بوده.
انقدر داستان فجیع و اسفناک بوده جرأت ندارن آمار آسیب دیدگان رو درست اعلام کنن بگن چقدر بوده. تا قبلش که براشون مسئله امنیتی تا قبلش که میگفتن که آتش سوزی بوده اولش، بعدش رسیدن به انفجار. کیهان هم که دیدین حمله کرده به مردم دیگه، مثل همیشه گفته که رها بودن و بی محتوا بی متولی بودن و حوزه اطلاع رسانی به مردم عادی که روایتگران اصلی این فاجعه بود حمله کرده و گفته اینا باعث هر فردی خودش اجازه بده به خودش بیاد یک سری ویدیو بده بیرون در هر کشور دیگه. این خط قرمز اون کشوره. چرا خط قرمز؟ آقا شما وقتی خودتون رو آپدیت نمیدین به مردم، اگه همین مردم هم نباشن هیچ کدوم از این تصاویر نمی اومده. نه اصلا ببخشید چرا هر جای دنیای خط قرمز؟ آره گفته در هر جای دنیا اتفاقا یه اتفاقی میفته خط قرمز پیگرد قانونی داره کسی بی خود کرد. گفتیم تو آخه بگو تو از قم اونورتر رفتی که راجع به قوانین آمریکا داری نظر میدی؟ یعنی اینی که هر جای دنیا یه همچین اتفاقی بیفته اتفاقا یه سری شهروند مسئول هستن، گزارش تهیه میکنن، رپورتاج تهیه میکنن، پخش میکنن، آگاهی رسانی میکنن، بعد خبرگزاری معتبر از سراسر دنیا میان اونجا، تحلیلگراشون میان. شما درو بستی، دو تا خبرنگار فشل خودت با دوربین هندیکم فرستادی اونجا، میگی گزارش تهیه کن، کسی قبولت نمیکنه. تو هنوز نتونستی بگی چند نفر آسیب دیدن. بابا خبرنگار صدا و سیما من ویدیو دیدم داره میادش میگه که مثلا با خوشحالی ناله های آتش فروکش کرده و اصلا داره شعر میخونه با ناله های آتش. چیه داری؟ این بی‌ناموسا از همون فرهنگ بهشت و جهنمی میان دیگه، همه چیزو تو آخرت دارن میبینن. الان هم بعید نیست چند تا شهید کارم فردا در بیارن بگن اینا مشغول خدمت بودن، شهید شدن، شهید کارن اینا. الان من جا داره تشکر کنم از اکانت آر ستاره که تا الان 50 تا گیفت خریده، واقعا ممنون. دم شما گرم. و تو این شرایط واقعا خیلی ممنون که ما رو این ساپورت میکنین همه و این باعث میشه که ما همچنان بتونیم کارمون رو ادامه بدیم و تو این موقعیتی که الان هستیم بتونیم صدای مستقل کاملا درسته. واقعا ممنون ازتون. کاملا درسته، سپاسگزاریم از همتون. بله، آقای پزشکیان گفته باید بررسی کنیم آیا واقعا لازم است 130,000 کانتینر در بندر نگه داریم. مطالعه کنید ببینید کشورهای دیگر چه میکنن. ما میتوانیم طوری مدیریت کنیم که حتی 1/10 این تعداد هم در بندر شهید رجایی باقی نماند. چه جوری؟ یعنی تعطیل کنیم. اصلا بنادر دیگه رفتن اینو ببینن چه خبره. مثلا این بندر پورتسموث، بندر لیورپول، اینجا ما دیدی چه خبره امیر؟ کانتینرها همین کشتی همینجوری میان و میرن. قهرمان قایقرانی ایران هم ایشون هم توی اون انفجار کشته شده. بله. اونجا چی کار؟ قهرمان قایقرانی ایران تو اسکله شهید رجایی چی کار می‌کرده؟ مثلا داشته کار می‌کرده یا مثلا آره حتما دیگه یا داشته اونجا کار می‌کرده. خیلی ببین به هر حال اداره بندر توی شما اون مناطق جنوب آقای آرمان نوذرزاده شغل که به اون صورت نیست که میرن توی بنادر کار میکنن. جوونا مثلا میرن توی ادارات بندر و اینها کار میکنن، به هر حال با شرکت‌هایی که کالا وارد و صادر میکنن. و خب خیلی از جوونا اونجا بودن. من تصاویری که دیدم کسایی که کشته یا مفقود شدن همه جوان بودن، واقعا همه جوان بودن و اونجا داشتن کارشون رو میکردن از همه جا بیخبر که این جمهوری اسلامی در واقع اون موادی که نباید در واقع در مرکز تجاری یا بندر تجاری قرار بده رو اونجا انبار کرده. این متاسفانه این سیستمی که جمهوری اسلامی همیشه داره، همیشه هم تاونش رو مردم استفاده آقا جمهوری اسلامی شروره، مردمدار نیست، حکومتداری هم بلد نیست، به فکر ایدئولوژی خودشه فقط. اینو میدونیم همه، بارها راجعش صحبت کردیم. اینی که ما چرا باز منتظر میمونیم ببینیم دفعه بعد چه اتفاقی میفته، این خیلی جای پرسش داره. ببین الان پزشکیان گفته تلاش میکنیم دیگر حوادثی مانند حادثه بندر شهید رجایی رخ نداد و اگر رخ داد جور دیگه مدیریت کنیم. بهتره از الان بتونیم مدیریت کنیم. شما سر انفجار معدن هم همینو گفتی، سر پرواز اوکراینی هم همینو گفتی، سر هر چیزی میشه میگین که ما باید تلاش کنیم دیگه از این اتفاقا نیفته. جوری آخرین تلاشی که در این زمینه‌ها کردید چی بوده؟ چرا نمیاد به ما بگید؟ ماجرا ناتوانی هم هست. ببین اینکه اتفاقا افتاده چی، ولی بعدش برای مدیریت بحران ندارن، اصلا امکان نداره. ما کی داشتیم مدیریت بحران؟ اصلا گم شده بود، پیداش نمی‌کردن. ما کی داشتیم مدیریت؟ ترک‌ها اومدن پیدا کردن، بعدم بالا اون بیرقدار ترکیه اومد و اینها، ولی اساسا میگم توان هیچ کاری ندارن، چون واقعا لیاقت و شایستگی بودن تو حکومت رو ندارن. به قول امیر طاهری یه جعبه جواهری بود ایران افتاده بود گوشه، اینا برداشتن در واقع صاحبش شدن و از بالا هم در واقع سوار قدرت شدن، پیاده نمیشن. ولی واقعا نه لیاقتشو دارن، نه کفایتشو دارن، نه دانششو دارن. همه یک سری آدمای
عامی از سطح هوششون همه مقامات جمهوری اسلامی بلا استثنا بله. از میانگین هوش ایرانی ها پایین‌تره، میانگین متوسط در واقع جامعه ایران هم خیلی پایین‌تره. معلومه و ایشون خب طبیعتاً اگه نه که الان اون بالا نبودن واقعا. طبیعتا نمیتونن مدیریت کنن و بین این حرفای پزشکیان اصلا چیز عجیبی نیست، همینه دیگه، این حرفا باید بزنن. ماجرا اینه که بخش اول صحبت امید که میگه ما چرا مردم چرا چیز میکنن، مردم چاره نداره، مردم واقعا گرفتار شدن. آقا همین اعتصابات رو رقم بزنیم، نه الان به گفته خودت علی آقا یک بار عظیم از واردات و صادرات کشور داره از همین بندر انجام میشه. اگر کارکنان و کارمندای همین بندر فقط اعتصاب کنن سعی رو نرن، خب دشمن درستم گفتم، حکومت به زانو در میاد. باید بدی حرکتی انجام، حمل و نقل باری کامیوندارا بذارن زمین، کارو دست نزنن بهش. اصلا خود اونها هم بزرگترین افرادی بودن که ضربه خوردن، ماشینش خراب شده. خودش الان به قول علی داره میگه از کجا معلوم که چند روز دیگه یه جای دیگه توی بندر دیگه نشه. بله. اینا دارن جابجا میکنن اینو برای تو. و واقعا بزرگترین دشمن مردم ایران، کارکنان ادارات بندری، همین افراد، همه اینا میتونن در واقع این کارو بکنن. ولی باز وارد اون مسئله میشیم که کی هماهنگشون کنه. اینا یه سندیکا و اینها که ندارن به اون صورت، باید هماهنگ بشه. من به نظر من الان به هر حال احزاب سیاسی که اصلا الان باید روی این مانور بدن. شاهزاده هم برداشتن گفتن که به اعتصابات رو شروع کنیم. شاهزاده حزب سیاسی نیست. نه میدونم، نه که ایشون بخواد بگه، ولی خب به هر حال خیلی از افراد به حال گوشزدشون همین بوده. شاهزاده همیشه میگن شاهزاده اتفاقا دنبال اینن که نمیدونم صندوق هم آماده بشه که بتونن کمک کنن به کارگرا، ولی شاهزاده که حزب نیست، نمیتونه شاهزاده هماهنگ کنه اینها رو. بعد خود داخل خود شکلی از سندیکاها شکل بگیره و اونها در واقع بتونن این کارو بکنن که به نظر من اونو احزاب سیاسی باید این کارو بکنن. علی آقا آخه یک چیزی هم هستش، ما هی داریم میندازیم گردن احزاب و میفهمم تا جای شما، خودم با شما هم نظرم موافقم، ولی اینی که یک جای ناامنه و جونت در خطر، خانوادت ممکنه تا آخر عمر داغدار بشه، اگر بری نرفتنش نیاز به هماهنگی داره. آره ولی ببین اینه میمونه بگی این جلو میدان مینه بریم منفجر میشه، من بگم یکی بیاد هماهنگ کنه من نرم اونجا، آقا خب برو میترکی. درست، ولی امید ببین مثلا اینا 20,000 30,000 تا کارگر و کارکنان اون اداره بندرن که میرن سر کار هست. بله. هماهنگ کردن همه اینها و اینکه بدونن یه همچین برنامه‌ای هست، نیاز به این داره که به هر حال یه جای تشکیلاتی این کارو انجام بده، همه خبردار نمیشن. میتونی از رسانه استفاده کنی، احزاب میتونن. نداریم علی آقا. خب دیگه نداریم. اون هسته رو نداریم، اون آدم دلسوزی که بخواد پای مردم وایسه رو نداریم، بسیج کنن مردم رو، هماهنگی‌ها رو انجام بدن نداریم. چی کار باید بکنیم؟ وایسیم تا یکی پیدا شه، یا اینکه ما باید بگیم چطور الان قیمت دلار بالا و پایین میشه بدون هماهنگی، بدون هسته مرکزی، بدون هیچ حزبی کل کشور میفهمن یا میرن میخرن یا میفروشن، چون سود توشه. برای حفظ جان خودت حتما یکی باید هماهنگ کنه. آقا از صبح نرو اونجا، خطرناکه، نرو. هماهنگی نمیخواد. خب من موافق نیستم. ببین ماجرا اینه که مردم اینجوری نیست که همه چیزو سود شخصی ببینن. این که مثلا یارو الان دیدی که صفای خون دادن، مردم چون حس میکنن خودشون آسیب دیدن، مردم خودشونو در اون کارگران 100%. مثلا بحثم چیز دیگه ایه. خب نه من میخوام بهت بگم اتفاقا مردم آمادگی اینو دارن که این کارو بکنن، منتظرن که آمادگی دارن. یکی هماهنگ کننده میخواد. از یک برنامه مفصل مطمئن میخوان در واقع اطمینان حاصل کنن که یه همچین برنامه‌ای وجود داره. اون ایدئالیه که شما میگی، منم اتفاقا همون رو میخوام که یک شخصی، یک نفری بیاد بگه آقا این برنامه‌مونه، این راهمونه، از فلان تاریخ شروع میکنیم، ما هم وایسیم پا کار. خب ولی وقتی نداریم، وقتی نیست، چه باید کرد؟ بشینیم تماشا کنیم؟ داریم، باید اونو بدیم بیرون. ما کاوه آهنگر داشتیم که میره در واقع داشتیم. خب بله ما شاهنشاه آریامهر داشتیم. نه ببین منظور من توی فرهنگ اجتماعی جامعه ایرانی در خونمون هست، یعنی واقعا این حس هست. یه جاییش میرسه که در واقع خودش رو دیگه نمیبینه و دیگه در واقع فریاد میزنه، با قدرت میاد وای میسه. این رو داره در واقع توی جامعه شناسی ایرانی ها این هست. وجود داره. من فکر کنم الان اون جایی که به اینجای مردم رسیده و الان باید این آدم ها، کاوه ها بیرون بزنن و خب اومدیم و نزدن. ما کارمون، ما رسانه ایم دیگه. ما داریم هر چیزی فکر میکنیم، بلندم فکر میکنیم، احتمالاً اشتباه هم بعضی وقتا فکر میکنیم، ولی میگیم به مردم. اونی که هم فکر ماست خب میگیره اینو، اونی که مخالف ماست حالا به ما میپره حمله میکنه. کاری ندارم. من و شما و امیرعلی کارمون اینه که راجبش حرف بزنیم. بله.
ایران هم نیستیم که ما بتونیم در واقع کاری نه. بکنیم، ولی درک میکنیم از اون بازخوردهایی که از جامعه میبینیم. بله. الان به اینجاشون رسیده، مردم واقعا منتظر اون تماس‌های جرقه اصلا هم. برنامه دیشب این انفجاره میتونست اون جرقه باشه. همینو من دارم میگم علی آقا، من دارم میگم ما هی نشستیم میگیم مردم ناراضیان، مردم کارت به استخونشون رسیده، منتظر یک امر تحمل ناپذیر دیگری هستن تا صحنه ها، تا خیابون رو صحنه قدرت نمایی خودشون کنن. پس از مهسا امینی آرمیتا گراوند رو کشتن، همون شکلی که مهسا رو کشتن، اتفاقی نیفتاد. سالگرد مهسا شد، اتفاقی نیفتاد. بچه‌های اکباتان رو بردن زیر تیغ، حکم اعدام دارن براشون میدن، اتفاقی نیفتاد. خانواده‌های دادخواه و داغدار رو گرفتن تو بند کردن، مثل آقا ماشاءالله، مثل ناهید شیرپیشه، همین الان بانو فاطمه سپهری تو بنده، هیچ اتفاقی نیفتاد. امیر تتلو حکم اعدامش رو دادن، همه گفتن آخ ای وای کاش نشه. یعنی میدونی ما هی میگیم یه اتفاق دیگه، یه جرقه، بعد همینجوری جرقه ها میخوره میره، ما داریم تماشا میکنیم، جوری وایسیم تا جرقه بعدی. این کیه مهمه. ما زمان نداریم علی آقا، کشور داره از دست میره، هوا نداریم، زیرساخت نداریم، آب نداریم، نفت نداریم، نفت داریم نه نداریم، گاز نداریم، هیچی نداریم، همه چی داریم زیر زمینه. برای مردم هیچی نداریم واقعا. الان برق دیگه رسما دیگه گفتن دیگه از که دیگه قطعی شد. دیگه چه شکلی باید بشه زندگی اون؟ یعنی واقعا باید مثل قدیم شمع از سقف آویزون باشه و با پیچ چراغامون رو روشن کنیم و چربی حیوانات بسوزونیم تا روشنایی و گرما داشته باشیم. چند تا کامنت بخونم اینجا. ولی خب بفرمایید. نه شما بگو تا من بعد. نه من میگم ببین، روی با حرف منطقی و اینجوری بخوای نگاه کنی همینه. آره دیگه خیلی به همه جا به بحران خورده، ابر بحران، و چرا اتفاقی نمیفته. ولی اینکه من خودم الان توی لندنم و بگم چرا اون کارگره الان نمیره مثلا چه میدونم یه کاری بکنه، خب چرا نمیره اعتراض بکنه؟ من جاش نیستم، اجازه بده، من جاش نیستم. بله. اون خودش تشخیص میده. بله. من وظیفه‌م اینه که در واقع اون اتفاقای تاریکی که در واقع نقاط تاریکی که توی جامعه هست رو بیام بهش بگم. هر چیزی که میبینم از دور، خب مثلا اون بندر عباسی احتمالاً از اون چه در آبادان اتفاق میفته خبر نداره. خب ما رسانه ایم اینا رو نشون میدیم و این حس همبستگی ملی رو به وجود بیاریم که این مشکل هممونه و هممون با هم باید یه حرکتی بکنیم. هی تکرار میکنیم، خسته کننده شده، فرسایشی شده، ولی قاعدتا نباید زیاد ادامه دار باشه. یه جایی این به هر حال اون جرقه شکل میگیره. الان این اتفاق فکر میکنم با جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه که این جرقه نباشه. این کاری که میبینی که سانسوری که میکنن، کنترلی که دارن دیگه، آمار درست نمیدن بیرون. آمار ببین تا 24 ساعت فقط میگفتن آتش سوزی در بندر رجایی، یعنی نمیگفتن انفجار. شبکه‌های دیگه صدا سیما حکومت رو نگاه می‌کردی، برنامه شاد و اینا پخش کنه. برای هنیه 3 روز عزای عمومی اعلام کردن، برای بندر عباس، برای نصرالله 5 روز و الان برای بندر عباس عزای عمومی اعلام نمی‌کنن. 3 روز اعلام کردن فقط تو استان هرمزگان. فقط خاره دیگه. نه ولی ماجرا اینه که آخه واقعا اعضای هرمزگان اعضای همه مردم ایرانی یعنی چی؟ اصلا ملت ایران مردن. یعنی چی اعضای برای هرمزگان؟ اینه که استانو میذارن تو کنن، هی میخوان سوا کنن و این شبکه‌های فارسی زبان کشورهای بیگانه هم چقدر دامن میزنن به این قضیه. یک شهروند کرد، آقای شهروند کرد چه از ملت ایران بوده؟ مگه شما میگی یک شهروند گیلک مثلا پاش پیچ خورد؟ نه دیگه، نونش تو اون نیست، پول نداره گیلک بیچاره. خب ولی ماجرا اینه که الان نمیگن شهروند بندر عباسی در اسکله رجایی کشته شد، خب نمیگن یه هرمزگانی، ولی خب اون پروژه بود و مشخصا به هر حال معلوم بود اون آدمایی که اونجا کار میکنن آدمای احزاب سیاسی تجزیه طلب اونجا بودند و این رو بولد کردند و اون مرتیکه اومده بود اصلا اونجا میگفت که این مثلا دوره مهسا دیگه، میگفت مهسا چون کرد بود زدن کشتنش، در حالی که این بیشور نمیدونه که اون گشت ارشاد وحشی داره هر دختری رو میزنه. حالا مهسا بعد دختر ایران بود، همه گفتن که اون دختر ایرانه، ایرانی‌ها حس کردن که این دختر خودشون رو کشته و اصلا خیزه شد، شلوغی ها از دم بیمارستان کسرای تهران آغاز شد و این حس در واقع آسیب. یعنی مگه تهرانی‌ها گفتن که این یه دختر کرد بوده به ما ربطی نداره، هر وقت تهرانی رو کشتن ما میایم بیرون؟ اصلا این حرفا رو نداریم ما. دختر ایران بوده برای ایران، ولی این بی‌ناموسا دارن تفکیک میکنن. اون شهروند کرده، این شهروند بلوچه، اون شهروند عربه، یعنی چی؟ یعنی چی؟
اون نونشون تو اون بود. ولی خب الان من وارد اون نشم، یه برنامه باید راجع به اون بریم واقعا 100% توی برنامه‌های در پیش برنامه‌های امیرعلی ما بیایم راجع به اون پیش برنامه‌های من و تو. ولی حالا راجع به کارگرا داشتیم میگفتیم. بله ببخشید حرف تو حرف اومد. آره ولی مسئله رو فقط ما محدودم بکنیم به کارگرا یه ذره بله نه بی‌انصافیه. من میگم آقا کارمندای شرکت نفت همه جا گاز نمیدونم ادارات برق و اینها همه اینا باید با هم دست هم بدن. هرمزگان الان باید اصلا بره تو اعتصاب کامل قاعدتاً، چون الان من فکر میکنم هر خانواده ای توی بندر عباس یه دوستی یا فامیلی داشته یه کاری شده داره یا مفقود داره یا کشته ضربه مالی خورده، ضربه اقتصادی خورده. ببین الان همینی که شما داری میگی اشاره میکنی علی آقا، استاندار هرمزگان اومده گفته تعداد فوتیای حادثه 40 نفر بوده، 900 نفر هم زخمی شدن. بله 40 نفر قطعا نبوده، بیشتر از 900 تا زخمی هم داریم. بعد این زخمیایی که اینا میگن زخم چیزیه که با 2 تا بخیه سرطانی یا چسب زخم بزنی بهش. بله. چشم از حدقه در اومده، پا قطع شده، نقص عضو شدن، اصلا پرپر شدن مردم. بله. اینا جزو زخمی حساب میکنن. همونا خانواده دارن. شما داشتی اشاره میکردی. و ببین حالا من واقعا دوست ندارم، امیدوارم دیگه همین روی این 40 نفر بمونه، 40 تایی که اعلام کردم. ولی علی آقا خیلی بیشتر این صحبت هست. میگم متاسفانه بیشتر من از آرزوی میشه. قلبی دارم میگم، ولی متاسفانه بیشتره، چون اون 2 تا سوله اصلی که منفجر شده حداقل تو هر کدوم 200-300 تا آدم کار میکردن و من نمیدونم چند نفر از اونها زنده موندن. و تصاویرش الان امروز صبح دیدم، مثلا یه گودال 2-3 متری اونجا به وجود اومده بود از انفجار و سولا کاملا از بین رفته بودن. 2 تا سوله بزرگ، یعنی چند برابر جایی که ما کار میکنیم. و خب این نشون میده که این آمارها دروغه و واقعا دارن کنترل این بحران میکنن. واقعا دوست دارم، واقعا آرزو میکنم که همین 40 نفر باشه. دیشب یکی از همیهن‌ها زنگ زد و به برنامه صحبت میکرد، میگفتش برای اولین بار دارم آرزو میکنم حرفای جمهوری اسلامی درست باشه. بله. 7 تا فوتی بیشتر نباشه. از دیشب تا حالا 7شون شده 40. حالا تا 3 روز آینده 40شون میشه 400. آره و تا یه به حدی که میرسن دیگه هم اعلام نمیکنن، دیگه اصلا خبر رسانی. آره دیگه یه جوری هم جمعش احتمالاً میکنن که آقا ما مهار کردیم و تموم شد اینا. این دادستانی تهران چی میگه علیه چی میگه منتشر کنندگان اخبار؟ آره میگه ما این جرم مگه میشه هموطنت مرده کشته شده و تو میای به خاطر اینکه اومده یکی اطلاع رسانی کرده برای شهروند خبرنگارا اعلام جرم کردن. هر کس اخبار بندر عباس رو کار کنه اعلام جرم کردن براش. دیگه میخوان کنترل کنن. یه چیزی که درسی که در واقع اینا گرفتن و خباستی که دارن اینه که میخوان روایت رو کنترل کنن، مثل کاری که الان توی مذاکراتشون با آمریکایی‌ها دارن میکنن. روایت اون مذاکرات دست جمهوری اسلامیه. هر خبری هم داره درس پیدا میکنه، فلان رسانه نه مثلا عربستان و نه هر جای دیگه میاد یه چیز در خبر رو میده، در واقع اون در راستای همون روایتی که جمهوری اسلامی داره کنترل میکنه اون اخبار رو میده. مثلا یه خبری بود که طرح 3 ماده‌ای جمهوری اسلامی به ویدکاف، خب عراقچی به ویدکاف، اینا معلومه از داخل اون میاد که میخواد این روایت رسانه‌ای رو مدیریت بکنه. اما خب داستان اینجاست که اون یکی طرف مذاکره کننده میاد راستشو میگه هر چی میشه، ولی سکوت کرده. یعنی اونم الان داره باشون همکاری میکنه که آره اطلاع رسانی آمریکایی‌ها خیلی نمیکنن. مثلا دور سوم که اصلا هیچ نگفتن. نه دور سوم چی، ولی دور اول دوم خوب اطلاع رسانی کردن. آره در حد نه. یه بار قطره چگونی اونا میدادن به نظر من. یه بار ترامپ اومد گفت ما مذاکره مستقیم داریم میکنیم با اینا، که در واقع اون بحث بود. بعدش ولی اینا باشون همراه شدن. روایت رو نمیشه منکر شد. روایت مذاکرات دست جمهوری اسلامی الان داره تلاش میکنه که بحث این انفجار بندر عباس رو هم کنترل اینجوری بکنه. برای همین از این نگرانه و داره تهدید میکنه شهروند خبرنگارا، چون اگر واقعا شهروند خبرنگارا این گزارشگرایی که برای من اصلا هیچ چقدر از حجم این فاجعه توی بندر عباس رو ما میتونستیم بفهمیم. جمهوری اسلامی که گل و بلبل نشون میداد، خبرنگارش گفت از دیروز زور میگفت آتش کنترل شد، تموم شد. امروز صبح دوباره داشت شعله می‌کشید. هنوز ادامه داره. امروز این پزشکیان با هواپیما رفته بود از بالا، هنوز دود سیاهه، یعنی هنوز تازه اول آتیشه. و خب به هر حال میتونی ببینی که تلاشش برای کنترل روایت سخت شده و برای همین دست برده به تلاشش اینه که تهدید کنه، صدای اصلی رو قطع بکنه و قطعشون کنه. بله رفقای دوست داشتنی در جریان باشن که امشب ما همون روند دیشب رو خواهیم داشت در برنامه. منتظر تماس‌های پرمهرشون هستیم که از تجربیاتشون، مشاهداتشون و یا افکارشون، تحلیلشون نسبت به این قضیه با ما صحبت کنند. ما دیشب فکر کنم
روی 90% تلفن‌هامون از بندرعباس بود. بیشک باید این بله امشب و خیلی هم به نوبه خودم به عنوان یک شهروند ساده خیلی سپاسگزارم از همه هم میهنا که در امداد رسانی و انتقال خون کمک کردین. یکی از هم میهنا دیشب از بندرعباس زنگ زده بود میگفت دم مردم گرم، فقط مردم دارن به داد مردم میرسن، خون از همه شهر. دمتون گرم، دمتون گرم. امشب مفصل در خدمتتون خواهیم بود، یه سپاسگزاری ویژه به عمل میاریم. ولی امیر، من خودم به شخصه با یه سری از این کمک‌های مردمی مشکل دارم. چه کمکی کردن مردم؟ الان مثلا یه دونه ویدیو اومده بود بیرون، یه سری خوراک و بار و نوشیدنی و اینا مردم جمع کردن که بفرستن بندرعباس. یا مثلا زلزله میاد، مردم میرن چادر میدن، پتو میدن. میدونی کمک‌های مردمی قشنگه، دوست داشتنیه، یه غرور ملی ایجاد میکنه، آدم به خودش میباله. ولی کمکاری حکومت، فشلی حکومت، به فکر نبودن حکومت و مردم دارن کاور میکنن. این باریه که باید رو شونه حکومت باشه، مردم دارن به دوش میکشن. مردم نکنن حکومت نمیکنه. امید همینو آقا ما باید به جای اینکه بریم جور حکومت رو بکشیم، باید بریم مطالبه گری بکنیم. حالا بگیم اینجا زلزله اومده باید کانتینر بذاریم. حرف تو آره باید من گوش نمیده بهت. آقا من دارم تکس و مالیات میدم، ندم. وارد فاز مبارزات مدنی بشیم، وارد فاز مقاومت مدنی بشیم. خب حالا یک جای گوشه این حکومت رو ما کی میخوایم بگیریم؟ ببین زلزله کرمانشاه که اومده بود، اون ترافیکی که ماشینا از گوشه ایران داشتن میرفتن برای کمک به کرمانشاه، این همون اون خونه اون ایرانی بودن. گفتی یک جایی میاد که مردم خودشون ولی میدونی چه اتفاق اون آدم عشق میکنه میبینه اون صحنه رو. ولی اگر قرار بود به دلیل عدم رسیدگی به مردم و بیکفایتی مسئولین حکومت مردم کرمانشاه یه خیزشی بکنن، یه به خودشون بیان، یه تو روی حکومت وایسن، مردم یه مسکن زدن، آرومش کردن، نشوندن این سر جاش. امید جان بهش پتو دادن، بهش چادر دادن، بهش غذا دادن، بهش آشامیدنی دادن. مصیبت زده توی زلزله چه خیزشی میتونه بکنه؟ آقا همون اتفاقا تو مصیبت باید تو مصیبتات تو بلند میشی، بهت برمیخوره. تو بدبختی‌ها بهت برمیخوره. اگه همش گل و بلبل باشه چه خیزشی؟ مصیبت آدم از دست داده، توی غذا نداره و تو اگه نری، اگه چادر و کانتینر براش نبری، خب مردم حکومت نمیبره. یعنی غلط میکنه نمیبره. مثل علی دایی و اینا نمیرفتن توی کرمانشاه، واقعا حکومت هیچ کاری نمیکرد. آقا غلط میکنه حکومت، نمیکنه. غلط که میکنه که ما میدونیم غلط میکنه ولی نمیکنه. خب دقیقاً اینجا همونجا که باید خفتشو بگیریم. به جای که بریم کمک کنیم، بریم وایسیم تو روش، بگیم آقا شما از من تکس و مالیات گرفتی، ثروتمندیم، نفت داریم، منابع داریم، همه چی داریم، باید به اینا رسیدگی کنیم. نه میتونیم کمک رو بکنیم، اون تو روش هم وایسیم. نمیکنیم دیگه. خب دیگه ما یه جست فردین میگیریم. پس مسئله اون چیز است دیگه، مسئله تو رو وای نسادن است. باز میرسیم به اینکه حالا آفرین ما باید تو رو این بیستیم. آره اون یه بحث دیگه است، ولی کمک نکردن مشکل رو حل نمیکنه. وقتی در نهایت نمیخوای تو روش وایسی، به نظر من، نظر شخصی، حالا بچه‌ها میتونن بیان نظر بدن، به نظر من کمکاری و عدم بیکفایتی حکومت رو جورش و مردم به دوش کشیدن، نه تنها حال ندادن به مردم کشور نیست، بلکه اون حکومت رو در کارش فشل‌تر کردن، به این شرایط بیشتر عادتش دادن و اینی که ما خودمون به داده هم دیگه برسیم، حکومت رو بذاریم کنار، داره اتفاق میفته. در صورتی که اون حکومت توی شخصی ترین مسائل ما نقش داره و توی آسیب دیدنامون، توی حوادث غیر مترقبمون، توی اتفاقاتی که برامون میفته هیچ نقشی نداره. وای میشه که مردم خودشون بیان انجام بدن. چرا؟ نه ولی فکر نمی‌کنی که این باعث میشه که به مردم، به خودمون نشون بده که ما هنوز داریم؟ آقا چقدر به خودمون باید نشون بده؟ ولی ما الان نیاز داریم. نه نیاز ما میدونیم ما همو داریم، ما فقط همو داریم. خب بعدش ولی باید اینو به هم ثابت کنیم، نشون بدیم که ما هستیم پیش هم. در بدترین شرایط یه دفعه الان ثابت نشده هنوز. چرا؟ ولی میگم هر از چنگا انگار هی باید بهمون انگار یادآوری بشه. شما غیر هموطنت کسی رو نداری امید. خب اینو میدونیم ولی آقا نه چند تا زلزله دیگه بیاد، چند تا آتش فشان فعال شه، چند تا زمین لرزه بیاد، چند تا معدن بترکه، چند تا اینجوری منفجر بشیم تا بفهمیم هم فقط هم دیگه رو داریم. من یه چیز بگم، اون کرمانشاهی توی سرما و بدبختی زلزله اومده، منتظر هموطناش بهش کمک کنن، بعد هموطنا بهش میگه نه جلو حکومت وایسا. علی آقا من یه پرسشی از شما دارم. یه پرسش. اینجا تو انگلیس سیل زیاد میاد، به ویژه تو شمال انگلیس، فصل بارندگی به ویژه. آیا انگلیسیه وای میسته که هم میهنای انگلیسیش بیان بهش کمک کنن، یا اولین کاری که میکنه میره یقه دولت رو میگیره؟
نه ولی اول که اینا خود مسئولینشون خود اون دولت‌ها خود اون شما کجای دنیا برای شهروندان اون مملکت یه اتفاقی میفته و مردم وای میسن میگن آقا بقیه مردم بیاد کمک کنید درستش کنیم؟ کجای دنیا دیدی همچین چیزی رو؟ ما باید این کارو بکنیم. نمیتونیم داریم میکنیم. من نمیگم نکنیم، ما داریم میکنیم. مثلا خودم عاشق کمک کردن به دیگرانم، ولی میگم اون جایی که نقش حکومت که کمرنگ شده رو ما میایم پر میکنیم، باری که حکومت باید رو دوش بکشه رو ما میایم به دوش میکشیم، داریم بیکفایتی اونو پوشش میدیم. نه ولی حالا میگم هر نگاهی متفاوته. به نظر من اتفاقا داریم نشون میدیم که آقا ببین ما چقدر با هم دیگه هستیم، این اتحادمون رو یک بار دیگه به رخ خودمون میکشیم. خب بعدش چی میشه؟ خب که یک جایی مطمئن باشین بزرگتر از اینم اتفاق میفته. خب بعدش نیفته. من میگم اصلا نیفته. که دلگرمی تو به خودت نشون میدی، اتحاده رو. هموطنم تو کرمانشاه رو از سرما نجات بدم بدون توجه به هیچی من این کارو میکنم. من منتظر نمیمونم چون میدونم حکومت این کارو نمیکنه. علی آقا ببین یه بحث اخلاقی و مرامی و معرفتی هستش. نه وظیفه است و وظیفه شهروندی که هیچی. اونو هممون میدونیم و بهش واقفیم. یه بحث یه نگاهی هستش که شما میای کمبود و ناکارآمدی دولت رو، اون پولی که باید برای مردم و حوادث غیر مترقبه هزینه می‌کرد و رفته فلسطین هزینه کرده. آقا ما که میدونیم این حکومت اصلا ناکارآمده. خب چرا خفتشو نمیگیریم؟ خب باید بگیریم. این مشکل همه ایرانی‌ها. خب دیگه این مشکل همه ایرانی‌ها. من میگم تا زمانی که خفت اونو نگیریم، تا صبح به هم دیگه کمک کنیم، هیچ مشکلی حل نمیشه. حالا یه موضوع ما کم کم باید این لایو تموش کنیم. اونو باید یقهشو بگیریم، بذاریمش کنار. گرفتن یقه جمهوری اسلامی وظیفه همه ایرانی‌ها. خیلی خوب دیگه، هر کس به نوبه خودش. ولی تا موقعی که این نکبت هست، کمک به همه ایرانیان وظیفه ایرانیاست. به نظر من این مسکن زدن به مردم و طول عمر رژیم رو طولانی تر کردنه. اینجا نگاه کنید، نظر من زنده هنوز در آتش داره میسوزه. آره هنوز تموم نتونستن جمعش کنن. کانتینرهای جدید هم دارن آتش میگیرن. و غیر از اون اتفاقی که بعد از 24 ساعت افتاده، بیش از 24 ساعت تازه تمام شبکه‌های جمهوری اسلامی این نوار سیاه زدن، گذاشتن بالاخره، همشون الان گذاشتن و بعد شبکه یک بزرگ داره هشتگ و اینا میزنه ما ملت پشت همیم و صفهای من این بده داره الان. دقیقاً همینه. مردم رو حساب دلسوزی که واسه هم دیگه دارن پا میشن یه کاری انجام میدن، این بی‌ناموس میزنه به نام خودش و هشتگش رو راه میندازه و ازش سود میبره. ما که میدونیم این که یکی از دلایلی که میگم نباید بکنیم دقیقاً همینه. من جا داره تشکر کنم از یک گونه مشروعیت بخشیدن به حکومته. نه اصلا که تو جامعه جهانی فیلمشو پخش میکنه، میگه ببینید هم مردم همه پای کار وایسادن و پای نظامن و دارن کمک میکنن و نمیگه مردم برای هم دیگه جون میدن، میگن مردم پای نظام وایسادن. نه ولی ما مردم که میدونیم چی. آقا ما میدونیم، لا اله الا الله، دنیا هم میدونه، ما میدونیم. میدونم نمیریم آقا برنامه با این اصلا برنامه نداریم امروز. نه بچا بیان، ما جمع بندیمون مونده، ما جمع نبستیم اصلا. 10 دقیقه جمع بندی میکنیم. ما نه یکی دو دقیقه اصلا من در حد 10 دقیقه یکی دو دقیقه بسیار اصلا نمیایم برنامه. نیومدن هنوز بشینن که. باش پس دوستان دیگه ما بریم که میریم رفقا ادامهشو تو برنامه داریم. برنامه بعدی. این خشمی هم که دارین میبینید واقعا از رو عصبانیت هستش و هیچ چیزی نیستش. مثلا داریم با هم دیگه صحبت میکنیم. شبتون بخیر. تو برنامه میبینیم. ما برنامه اصلی داره شروع میشه. برنامه اصلی شما تماشا کنید حتما. برنامه اصلی قراره که نزدیک به 3 ساعت و نیم باشه. یعنی ما نیم ساعت اضافه تر گرفتیم که بتونیم با تلفن شما همراه باشیم بیشتر. و این که تشکر میکنم از خانم مهرناز بابت گیفت هایی که به مردم اینجا دادن از اکانت آر پلاس و واقعا ممنون. حضور شما و حمایت شما هستش که ما همچنان میتونیم ادامه بدیم برای مردم ایران، بتونیم همچنان رایگان در این شرایط حساس پخش زنده‌مون رو داشته باشیم. واقعا ممنون. تا برنامه بعدی و بعد امشب هم قراره که بعد از برنامه من و تو هاب تینا و علی همدانی در حد 1 و نیم ساعت با ممبرها، با اعضایی که من و تو فنز و من و تو سوپر فنز هستن بیان و صحبت تصویری داشته باشیم، بتونیم با هم دیگه اونجا باز یک سری حرفایی رو بزنیم. مرسی فعلا.